سلام دوستان، علی هستم و در هلند زندگی می کنم. مدتی بود که به این فکر بودم که در مورد روزمرگی های خودم در هلند براتون فیلم های مختلفی بذارم، تا اینکه چند روز پیش تصمیم گرفتم بیام یه فکانسی پارک و اینجا یه مقدار استراحت بکنم. امروز دوست دارم شما رو آشنا بکنم با این فکانسی پارک. اسم این فکانسی پارک هست آیلند فان ماریک. در واقع این نقطه‌ای که من هستم الان بین استان خلدرلند و استان اوترخت در هلند هست، یعنی بین شهر آرنهم و شهر اوترخت. دو تا روستای نزدیک اینجا، یکی پشت سر من حدود 1 کیلومتر اکنویل هست و حدوداً 2 کیلومتر از اینجا روستایی هست به اسم ماریک. در واقع اسم این پارک تعطیلات یا فکانسی پارک هم از همین روستای ماریک گرفته شده و اسمش هست آیلند فان ماریک، جزیره ماریک. میریم که حالا در مورد این فکانسی پارک با تو صحبت کنیم. خب اینجا ورودی فکانسی پارک هست که ملاحظه می‌فرمایید تابلوش رو آیلند فان ماریک و شعارش هست ایدیرین بلای، هر کس خوشحاله اینجا. حالا ملاحظه می‌فرمایید که این قسمت البته اونجا یه بندری هست که برای ماهیگیری و ایناست، کشتی‌ها و قایق‌هایی که هست ملاحظه می‌فرمایید و از دور ساختمان‌های فکانسی پارک و این قسمت هم که یه آبی هست که پرنده ها اینجا جمع شدن. علی که ملاحظه بفرمایید. خب میریم که به سمت فکانسی پارک و با قسمت های مختلف اینجا شما رو آشنا میکنم. خب ماشینایی که میان اینجا ابتدا میان این قسمت پارک میکنن. البته تابستون اینجا جای سوزن انداختن نیست و میبینید که تابلو نوشته بیش از 10 دقیقه پارک نکنید و اگه زیاد بکنید ریسک جریمه هست. یعنی ماشینا میان اینجا به نوبت وامیستن و این قسمت منتظر میشن تا از رسپسی یا پذیرش کسی بیاد و اونا رو ببره داخل و راهنمایی بکنه. اون قسمت که پارکینگ اینجا هست، در واقع بعد از اینکه کاراشون تموم شد پلاک اونا رو به اصطلاح ثبت میکنن تا از قسمت ورودی به اصطلاح پارک بتونن برن داخل، مسائلشون رو بذارن و برگردن. اینجا جاییه که به اصطلاح اینجا منتظر میشن و به 3 زبان خوش آمد گفته: هلندی ولکومن، آلمانی و ولکام انگلیسی. گفتم تابستون اینجا جای سوزن انداختن نیست. من الان قبل از اینکه رسپسی برم و قسمت پارکینگ، ابتدا میخوام برم این قسمت کنار آب رو که تابستون اینجا غلغله است و همه لذت میبرن از این پارک، نشون بدم خدمتتون. الان این قسمت ها تعطیل، کسی نیست چون دیگه آخرای پاییزه و
البته آخرین ماه پاییز. و 2-3 روز پیش هم اینجا هوا خیلی سرد بود، برف هم می اومد، ولی امروز خوشبختانه هوا یه مقدار خوبه و فقط یه کمی باد هست. خب میدونید که هلند اکثرا هوا بارونیه و به همراه باد که یکی از بدیهای هلند در واقع شرایط آب و هوایی بارشگونه، یعنی زیاد میباره. البته زیبایی های هلند هم مرهون همین بارش هاست که اینجا رو اینقدر زیبا کرده و همه جا سرسبزه، همه جا جنگل هست. اینجور که ملاحظه می‌فرمایید دورا دور این آب، یعنی پلاژگونه هست به اصطلاح تو تابستون که پر اینجا. به امید خدا حالا تابستون میام اینجا و دوباره فیلمی از به اصطلاح شوخی‌های اینجا براتون تهیه میکنم. امروز میخوام جزئیات اینجا رو اینم که به اصطلاح یه نوع خونه‌هایی هست که برای اجاره داده میشه که البته از نزدیک میرم و بهتون نشون میدم. خب دوباره برگشتیم به ورودی اینجا و در واقع قسمت ورود خودروها که پلاک تو سیستم ضبط میشه و دوربین خودش در رو باز میکنه. این قسمت برای دوچرخه و تو تابستون مثلا اینا رو ور میدارن و استفاده میکنن. این ساختمونی که ملاحظه می‌فرمایید من پرسیدم گفتن مال ایخنار هست، یعنی مال مالک جزیره آیلند، جزیره ماریک، آیلند فون ماریک هست. بعد الان به این قسمت اداری اینجا و قسمت پذیرش رسپسی. خب اینجا خونه های مختلفی داره، اتاق های مختلفی داره که اینایی که شما ملاحظه میکنید اینا رو بهش میگن آیلند لوژه که من هم تو این قسمت به اصطلاح اقامت دارم. از 2 نفر هست تا 6 نفر. از این قسمت میریم سمت استخر سرپوشیده‌اش رو نشون بدم. این هم ملاحظه می‌فرمایید یه اتاقک‌های دیگه‌ای هستن. البته اون آیلند لوژه ها در واقع جدید هستند و تمام امکانات سرمایشی و گرمایشی رو دارن. البته معنیش این است که اینا نداشته باشن. اینا هم دارن منتها اونا دیگه جدیدن تأسیس شدن. این قسمت که اون اسپار فروشگاهش هست، برای خریدهای ضروری فروشگاه داره. حالا یه مقدار گرون هست ولی میشه مایحتاج رو به اصطلاح تهیه کرد. این قسمت که استخر سرپوشیده است هست. زیبایی های پاییز رو هم که میبینید.
اینجا میبینید که این دور زورنباد، یعنی در واقع ورودی استخر هست که کسایی که میان روز اول بهشون یک کارتی داده میشه که اون کارت رو توسط دستگاه خونده میشه و وارد استخر میشن. این هم که فروشگاهی که بهتون گفتم. البته این قسمت آخر هم رستوران داره، هم بستنی فروشی داره و انواع به اصطلاح نوشته فان فود فرندز. خب دوباره برگشتیم به این قسمت که آیلند لوژه. میبینید مثلا از شماره 1 تا 9 تو این مسیر هست. این همان فروشگاهیه که خدمتتون گفتم برای خریدهای ضروری. البته یه مقدار قیمتش بالاست اینجا. بعد دوباره این ماشین رو اگه آورده اینجا حتما وسایلش رو خواسته اول آورده بذاره، بعد دیگه میبره پارکینگ. روز اول که میایید و روز آخر میتونید ماشین رو داخل بیارید که وسایلتون رو، چمدون یا ساکتون رو به اصطلاح بتونید راحت جابجا بکنید. خب نرخ اینجا بخواید بدونید، من شبیه 40 یورو اجاره کردم اینجا. شبیه 40 یورو نزدیک 3 تومن میشه به پول ایران. 3 تومن من فکر میکنم تو ایران، تو تهران مثلا یه هتل 2 ستاره هم نمیشه گرفت 3 تومن شبیه. با این امکاناتی که اینجا داره واقعا عالیه. خب اینجا جاییه که من اجاره کردم. این وسایل مربوط به تابستان میشه. بعد ملاحظه می‌فرمایید که کلید نداره، فقط توسط رمز باز میشه، یعنی از نظر امنیت واقعا ایدئاله. تا شما رمز رو نزنید به هیچ وجه در باز نمیشه. روز اول که من اومدم به حساب چکین اینجا ساعت 4. من 3:30 اومدم، کارا رو انجام دادم تو پذیرش، اومدم اینجا هر چقدر زدم به حساب 10 دقیقه به 4 بود، باز نکرد. زنگ زدم گفتن هنوز 4 نشد، 4 بشه 4 1 دقیقه بود زدم باز شد. الان اگه شما ملاحظه بفرمایید از داخل هم که به اصطلاح هر لحظه بخواید دست فشار بدید باز میشه. حالا میریم که من داخل اتاق رو یکی یکی نشون بدم خدمتتون. و حالا ورود به اتاق. خب ملاحظه میکنید که ماگنترون برای گرم کردن و دستگاه کافی، چای ساز. البته اینو بگم اقلام خوردنی که هست اینا رو من خودم تهیه کردم، مربوط به اینجا نمیشه. بعد اجاق گاز، اینم که ظرفشویی، ظروفی که وجود دارن.
یخچال و فریزر. این قسمت مربوط به سیستم گرمایشی هست با جارو برقی که هست. اینم دستشوییش. سیستم سرمایشی برای تابستون، تلویزیون، بعد اینم اتاق خوابش هست. اینم کتاب من که روش دارم کار میکنم ترجمه بکنم به فارسی. اسمش هست اپسی بی، گزینه ب. خب این قسمت میبینید دیگه. کلا راحته و تمام امکانات درش هست. خب از اینکه وقت گذاشتید و این برنامه رو دیدید ممنونم ازتون. امیدوارم بتونم از مسائل مختلفی که در هلند وجود داره، هم از فرهنگی، سیاسی، اقتصادی، بهداشتی، تمام موارد رو در واقع که اسم این کانال هست روزمرگی های من در هلند، Mijn dagelijkse leven in Nederland، باهاتون به اشتراک بذارم و با کشور هلند، با کشور زیبای هلند بیشتر آشنا بشید. ممنونم از لطفتون.